اگه میخوای کار ما تا بگیریم پاس کنم جدی؟ ماشی میکنم بیلی که داره اوه خب نخه بده که چه در بیار اگه نخه بده که چه در بیار اگه نخه بده که چه در بیار سالها سال که ایران بگو ما کار منو بنایی 100 کیلو صابونه بگو با پیش مانه بگو بدبخت مثلا 100 خونه کیلو با پیش مانه که ما رفت آمد دارم این خونه